خیلی ممنون. منم امیدوارم که در این شب باستانی بله. و شب نشد آگیم منو ببرید تو کلم حرف نمیدونی بزنی بگو منم به نوبه خود صحبت کنیم با هم بگیم شب عید چی کار می‌کنیم. دیگه بابا بخوام عوض کنیم 2 ساعت طول میکشه. خب هم وایسادیم میگیم که ما گروه با هم اگه بک‌گراند این نبود مثل اینکه مثلا ما چرا اینا خواهد دارم ان شاء الله شب خوش رو داشته باشیم با شما عزیزان و هموطنان گرام. خب ما اینجان تو هم با بینندگان کمی صحبت بکن. انشالله که مثل همیشه درخشیدی، باز هم بدرخشی اون شب. مطمئنا خیلی پربارتر از همیشه اون شب خواهی درخشید با آهنگ‌های جدید. ممنون. من هم امیدوارم که یک شب خیلی خوب و فراموش نشدنی رو با شما عزیزان داشته باشیم و این عید سعید باستانی رو با هم دیگه جشن بگیریم. خود دست من دیگه کاری نباشه. میگه اگه جشن نگفتید من همینجا باز مونده بودم. میری بازم مگه تو؟ این چیه؟ الهی نمیری. کجا شنیدی؟ باب بهتر بود. باب بهتر بود. بله هستمش که من نمیدونم مجبورم باید قیمت بیارم پای منو ببرن چیکار کنم؟ برای عید همونطور که من پخش میکنه. بله من میگم که پخش کنه. عید چیکار می‌کنی؟ عید می‌خوایم بریم بونا ونچورا دیگه. جون تو